این حرکت خودروسازهای داخلی عزیز که قوانین علم مکانیک رو شکست دادن و موفق به ساخت اولین خودروی بی حرکت دنیا شدن. روشن میشه؟ روشن نمیشه. حالا درسته در مراسم رونمایی روشن نشد، ولی همین فردا یه مراسم فرونمایی براش میگیرن 2300 میلیون فروش میکنن به مردم. مردم ها میخرن، حالا شما مسخره میکنید، ولی باور کنید میخرن، چون امترین خودروی ساخت داخل همینه. نه روشن میشه که مثل پژو 405 منفجر شه بتره، که نه حرکت میکنه مثل پراید چپ کنه بیفته تای دره. در این زمینه اصلا سگ کی باشه توی ایتا و میتسوبیشی؟ شما قیمت 15000 دلار گفتید، یعنی دارن میگن که با اون 206 که شما میخواید حساب بکنید الان خیلی ماشینای بهتری تحویل مردم میشه تو دنیا. لزوما این ماشینایی که فرمودید بهتر از 206 و 207 نیستن. بله اونا لزوما بهتر نیستن، ولی اون پارکی که ایشون ازش جنسیه میکنه لزوما الزاما حتما قطعا همه پارک های دیگه بهتره. جنسی که اونجا میدن از زمین تا آسمون با جنسی که تو بقیه پارک ها میدن فرق میکنه. خودتون مقایسه کنید دیگه، حرفای کارشناسای صدا و سیما رو با هم مقایسه کنید میفهمید کدوم پارک بهتره. واریانت های مختلفی رو بنا به سلیقه مردم تولید بکنیم. 206 سقف شیشه ای رو الان داریم تولید میکنیم، 207 مثلا دو رنگ و در واقع مدل سالش رو داریم تولید میکنیم. چه آپشنی خفنی داره، دو رنگه ماشینه. ده خب پس بگو بقیه آپشناشم. بوگوش از کنار فرمون اومده وسط فرمون، رو آفتابگیر سمت شاگرد آینه گذاشتن، آنتنش آنتن رادیوش 3-4 سانتیمتر درازتر شده و خب 3-4 سانت خیلیه، مردم الان واسه 1-2 سانت افزایش شطور خودشونو پاره میکنن. اما از همه مهمتر اینه که خودروهای داخلی مدل جدیدش هوشمند شده، احساس دارن. تیبای ما اولین بار وارده جایی که انقدر بارندگی شده و آزمایش خودش رو داره به خوبی پس میده. سایپا یادش رفته سقفش رو ایزوگام کنه و چکه میکنه. یادش رفته چیه خانم؟ خودروی هوشمند با احساس شاعرانه است. ندیدی؟ نمیخوان لذت قدم زدن زیر بارون تو هوای دو نفره رو از راننده بگیرن. ماشین داره غیر مستقیم میگه زیر باران باید رفت. ولی خب متاسفانه مردم درک نمی کنن این آپشن ها رو.